قبل از هجرت پیغمبر اسلام به شهر مدینه، شما در شهر مدینه یهودی زیاد میبینید. یه دلیلم داره، این در خود تاریخ آمده، در روایات آمده، قرآن کریم هم حتی بهش اشاره داره و اونم اینه که در کتب یهود این مسئله در مورد پیغمبر خاتم به صراحت آمده بود که پیغمبر اسلام کدوم شهر و مقر استقرار و مقر حکومت خودش قرار میده و در اون شهر به قدرت میرسه؟ شهر مدینه است. یهودی ها هم در کتب قبل خودشون این رو دیده بودن. مشخصه ها، ویژگی ها و صفات پیغمبر خاتم در کتب آسمانی گذشته خیلی جزء به جزء ذکر شده بود. این آدم مثلا شکلش اینه، رنگ پوستش اینه، قد و قوارش اینه، فلانجا متولد میشه، فلانجا زندگی میکنه، همسرانش اینطورن، فرزندانش اینطورن، تو بدنش مثلا دستش به این نحوه یه علامتی هست. اینا میشد نشانه های اون شخص که با دیدن اونها میفهمیدن این همونیه که تو اون کتاب معرفی شده. در مورد پیغمبر اسلام در کتب آسمانی گذشته، چه تورات چه انجیل، اینقدر مشخصه های ریز جز به جز آمده بود که علماء بزرگ یهود و نصارا وقتی پیغمبر اسلام رو اول بار دیدن همشون گفتن این همونیه که تو کتابای ما آمده. تا جایی که قرآن کریم، این آیه چند بارم تکرار شده، بیان میکنه به صراحت یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. اینا پیغمبر رو مثل پسراشون میشناختن. این شناخت اینجا منظور شناخت معرفتی نیست، منظور شناخت های همینطوری که مثلا چطور من شما رو میشناسم شما منو میشناسید، خیلی جز به جز، تا جایی که کجا متولد میشه، کجا محل حکومتشه، چجوری میجنگه، حتی اسامی فرزندان پیغمبر اسلام و نسل پیغمبر اسلام آمده بود. مثلا در کتب آسمانی گذشته این مسئله آمده که نسل پیغمبر اسلام از طریق دختر ادامه پیدا میکنه، نسل افراد از طریق پسر ادامه پیدا میکنه. این یه استثناست. پیغمبر اسلام تنها کسی است که نسلش از طریق دختر ادامه پیدا میکنه. این در کتب آسمانی گذشته آمده و اون دختر بتول است و فاطمه است. فرزندان او به این نام ها هستند. نسل پیغمبر اسلام از صلب و پشت داماد اوست و پسر عم اوست که نامش علیه. قصه مباهله نصارای نجران بودن دیگه. نجران منطقه مسیحی نشین حجاز بود. اینا فاصله داشتن تا مدینه. اینا پیغمبر اسلام را اصلا یه بارم ندیده بودن. حدود 80 و چند نفر از بزرگان مسیحی نجران پا شدن اومدن مدینه. پیغمبر فرمود قبل از هر صحبتی شما برید تو مدینه. تو مدینه هم مسیحی زیاده هم یهودی زیاده. اول برید از اینا پرسجو کنید، ببینید اون نشانه هایی که در مورد پیغمبر خاتم در کتب آسمانی گذشته آمده در من وجود داره یا نه. اون نشانه ها و علامت ها شماها تازه منو دیدید، اما مسیحی ها و یهودی های مدینه مدت هاست منو دیدن. قصه مباهله مال سال 9 هجری قمریه. پیغمبر 9 سال بود که تو مدینه بود. اینا 3 روز رفتن تحقیقاشونو کردن، دیدن آره همه نشانه ها رو پیغمبر داره. این 1 2 اون صبح روز 24 ذوالحجه سال 9 هجری قمری که قرار شد پیغمبر اسلام با اینها در واقع محاجه کنه، مباهله بکنه، پیغمبر رو دیدن.
اما حضرت علی رو ندیده بودن، حضرت زهرا رو ندیده بودن، امام حسن و امام حسین رو ندیده بودن. صبح که شد پیغمبر اسلام نماز صبحش رو که خواند، حرکت کرد به سمت اون منطقه‌ای که وعده کرده بودن مباهله صورت بگیره. نگاه کنید کتب تاریخی آمده این 80 و چند نفر مسیحی نجران نشسته بودن ببینن پیغمبر با کیا میاد برای مباهله کردن. از دور که نگاه کردن یه نفری جلوتر وایساده بود که یه مقدارم آشنا بود به اون منطقه. گفتن کیا داره میاد؟ گفت پیغمبر اسلام داره همراه افرادی میاد به این اسامی، یکی علی بن ابی طالب، یکی دخترش فاطمه زهرا و یکی حسن و یکی حسین. این اسمها رو شنیدن تاریخ میگه این مسیحی های نجران این تن و بدنشون شروع کرد لرزیدن. میدونید چرا؟ چون این اسامی دقیقاً اسامی بود که اینا تو کتاب‌های آسمانی گذشتهشون دیده بودن. اینقدر ریز به ریز جز به جز نشانه ها، علائم و صفات پیغمبر اسلام در کتب آسمانی گذشته آمده که خدای متعال در جای جای قرآن علماء اهل کتاب رو میزنه تو سرشون که چرا شما به پیغمبر ایمان نمیارید؟ یعنی شما همه این نشانه ها رو انقدر من خدا ریز به ریز در کتب قبلی قرار دادم، الانم همتون میبینید و میدانید این پیغمبر همون پیغمبر خاتمه، اما از سر عناد و لجاجتتونه که نمیخواین ایمان بیارید. برای همین یهودیا یه عده‌ایشون چون اینا رو قبل تر خوانده بودن میدانستن این پیغمبر کجا میاد؟ مدینه. کجا رو مقر حکومت قرار میده؟ مدینه. سالیان دراز قبل از پیغمبر، حتی قبل از تولد پیغمبر، یه عده یهودی اومده بودن مدینه، خانه گرفته بودن، خانه خریده بودن و اونجا زندگی میکردن تا پیغمبر خاتم رو ببینن. و میدانید یهودی‌ها دو دستن، یه دستشون که وقتی پیغمبر رو دیدن واقعا هم ایمان آوردن. بله البته تعداد بیشتر یهود مدینه ایمان نیاوردن. سوره مبارکه بقره آیه 89 و کانو من قبل، این کانو که جمعه یعنی بودند اینها، منظور همین علما و بزرگان یهوده، نصارای اهل کتاب، اینها من قبل، قبلتر، یستفتحون علی الذین کفروا، اینها قبل از اینکه تو متولد بشی اینا تو جنگ هاشون متوسل به نام تو پیغمبر می شدن. فلما جاءهم ما عرفو، میگه اما وقتی که آمد آن کسی که می شناختنش، یعنی کی؟ پیغمبر اسلام، کفرو به اون پیغمبر کافر شدن مگر یه عده قلیلشون. فلعنت الله علی الکافرین، اینجاست که دیگه خدای متعال اینا رو لعن میکنه و این اهل کتاب رو دیگه به عنوان کافر معرفی میکنه. نکته، اگه کسی پرسید آقا چرا اهل کتاب رو شما کافر معرفی میکنید، به خاطر این آیه است. اما خب اینا میدونید متاسفانه ایمان نیاوردن. یه بخشیش هم مباحث نژادی و اینها بود. خب پیغمبر اسلام از سمت حضرت ابراهیم از نسل اسحاق نبود، از نسل یوسف محسوب میشد و چون اون طرف مادر آزاده بود این طرف مادر کنیز بود، بنی اسرائیل از قدیم الایام خودشون رو نژاد برتر میدانستن. روی این جهت خیلی از اینها ایمان نیاوردن. پیغمبر اسلام هجرت کرد به مدینه، آمد مدینه به دعوت انصار، مدینه مقر حکومتش شد، اما تو مدینه یهودی کم نیست. یه عده قلیلی از این یهودی اومدن ایمان آوردن، اسلام آوردن، هیچ.
اما غالب این یهودیا اسلام نیاوردن. این یهودیا اذیتشون کم نیست. قرآن کریم داره بیان میکنه اذیت اینها از اذیت کفار بیشتر بود. اینا هم ساکن مدینن، تو مدینه خونه دارن. پیغمبر اسلام از یه طرف باید با کفار و مشرکین مکه مقابله کنه، بیرونن. از یه طرف باید یهودیای داخل مدینه رو مراقب باشه اینا از تو ضربه نزنن. پیغمبر اسلام یه مقدار که قدرتمندتر شد شروع کرد مذاکره کردن با یهودیای داخل مدینه.